بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت ایرانیان عزیز در سراسر دنیا. صحبت امروز باز حالت گپ و گوپ داره و اون حالت سخنرانی رسمی آنچنانی نداره، همین که یه ارتباط خوبی هم بتونیم با مخاطبینمون برقرار بکنیم. یادم میاد پیش دانشگاهی بودم، همون چهارم دبیرستان قدیم پیش دانشگاهی بودم و چون در دوران دبیرستان، خب میگم من خب روحیات نظامیم از کودکی بود که روحیات نظامی بالایی داشت، میشستم پای رادیو بی بی سی. اون زمان تلویزیون نداشت، حالا من اصلا کاری هم به خوب یا بد بودن شبکه ندارم. و جنگ در افغانستان خیلی شدید بود بین گروه های جهادی. زمانی که شوروی ها داخل افغانستان بودن، تمام افغانی ها اومده بودن گرد هم جمع شده بودن و جنگی کرده بودن علیه شوروی ها و اینا رو بیرون کرده بودن. روزی که دیگه اینا رو بیرون کرده بودن و خواسته بودن خودشون بین خودشون دولتی تشکیل بدن، یادم یاد شخصی به اسم برهان الدین ربانی، اینا برگرد رو گفته بودن تو بشو رئیس جمهور، یه ریش سفیدی بود، پیرمردی هم بود و نیروی جهادی تازه خودشون افتاده بودن به جون همدیگه. ببینید تا دشمن خارجی هست متحدن، وقتی دشمن خارجی نیست سر این میز و صندلی تازه جنگ مجزا میشه. و شخصی به اسم گلبدین حکمتیار که پشتون بود و عملا رهبر پشتون ها بود، یه چهره به نوعی مذهبی به خودش گرفته بود و اومد حمله کرد به کابل که ایشون بشه رئیس جمهور. شخصا مثلا میگیم آدم بسیار بی تقوا و جاه طلب و خوبی نبود گلبدین حکمتیار. از طرفی شخصی به نام احمد شاه مسعود که اومده بود طرف همین برهان الدین ربانی و شده بود عملا فرمانده ارتش افغانستان، اما نه ارتشی که مد نظر ما باشه، ارتش واحد، چون در شمال یک جنرال خودخوانده‌ای به نام جنرال دوستوم که ازبک بود در مزار شریف حکومت میکرد، شخص به اسم اکبری و حالا اسمش یادم نیست، اکبری نامی، دو نفر بودن اینها که شیعه مذهب بودن در بامیان حکومت میکردن. بنده میشستم اینا رو از رادیو بی بی سی گوش میکردم و این نقشه افغانستان هم گذاشته بودم و محورکشی کرده بودم. ببینید حالا من این بچه دبیرستانی و حمله نیروهای طالبان رو بررسی میکردم. خوب که این گلبدین حکمتیار اومد و ضربه زد به کابل و به همین نیروهای جهادی، یک دفعه نیروهای طالبان از سمت قندهار که میشد مرز پاکستان اینا وارد شدن و دقیقا مثل این جریانات داعش الان پیشروی کردن، یکی یکی گرفتن اومدن جلو با احکام اسلامی و اعدام و سربریدن و این جریانات داعش. باعث شد که یک کمی این نیروهای جهادی که الان به جون هم افتاده بودن علیه طالبان که الان یک ماری بود که از آستین پاکستان و عربستان در اومده بود، اینا متحد بشن و مقابله بکنن. اما بازم فایده نداشت چون نیروهای طالبان میگم این داعش بسیار پرسرعت پرقدرت با تویوتا میمدن، یا یادم یاد یه تانکی بود یه 100 نفر روش سوار بودن میمد میچرخید حمله میکرد و یکی یکی شهرها رو گرفت اومد جلو. اونجا اسم احمد شاه مسعود خیلی دیگه بر سر زبان ها افتاده بود. خب حالا چرا دارم اینا رو برای شما میگم؟ این بود که من پیش دانشگاهی که بودم یادم میاد که رو همین اخبار بی بی سی که گوش میکردم دیدم طالبان اومد جلو و رفت مزار شریف رو گرفت و این آقای به اصطلاح جنرال، الان هم خودش دیگه اومدن بهش گفتن ارتش بود، یعنی دیگه بالاترین درجه جنرال ارتش بود، دوستوم عبدالرشید دوستوم، همه اینا رو من میشناختم. یعنی اگه اون زمان میمدم تو دبیرستان تعریف میکردم چون داغ بود بحث جنگش، گفتم بچه ها طالبان پیشروی کرده فلان شهر رو گرفته، بگرام رو گرفته، چی اینور بچه هم خیلی دبیرستانی بودیم مخصوصا بچه پسر. خلاصه اومد و طالبان پیشروی کرد و اومد و مزار شریف رو گرفت و همین جنرال دوستوم فرار کرد. خب یه زنگ خطری بود که طالبان قدرت زیادی میگیره و ایران هم اون زمان پشتیبانی کرده بود از بامیان و شهرهای شیعه نشین که سقوط نکنه، که عاقبت هم سقوط کرد و تلفات زیادی هم داد. و یادم میاد که حدود 10-15 نفر از این نیروهای اطلاعاتی ایران که حالا بهشون میگفتن دیپلمات و یه دونه خبرنگار بود به اسم آقای صارمی نامی،
این افراد در مزار شریف بودن و در همون کنسولگری ایران بودن، اینا افتادن دست طالبان و همشون به غیر از ظاهرا یه نفر اینا به دست طالبان تیربارون میشن و کشته میشن. دقیقا خاطرم هست یک ولوله در ایران ایجاد شد، یعنی همه میگفتن آماده جنگیم، باید با افغانستان وارد جنگ بشیم، نیروی هوایی اعلام آمادگی کرده بود. یادم میاد که آقا رحیم صفوی اون زمان فرمانده کل سپاه بود، اومد و در حضور آقای خامنه ای یک بیانیه خوند که با توجه به تجربیات 8 سال دفاع مقدس ما آماده هر گونه حمله و برخورد با طالبان هستیم. خدا آقای خامنه ای هم سخنرانی کرد گفت برای من کاری نداری که با این قشون، کلمه قشونش یادمه، ببین اینا چه دارم میگم مال دوران دبیرستانه، یعنی دیگه الان مطالعه نکردم، اینا همش خاطرات اون موقع است. قشون طالبان کاری نداره که من بخوام باشون برخورد بکنم یا سرنگونشون بکنم. یادم نیروی هوایی رفته بود دیوار، حالا اینجور که اون زمان ما میشنیدیم، الان نمیدونم صحتش رو بعد این همه سال، دیوار صوتی کابل رفته بود شکسته بود برگشته بود، یه ضرباتی کرده بود. رادیو بی بی سی میگفت حدود چند هزار، 40,000 30,000 هم چی چیزی از نیروهای طالبان اومدن و در هرات که مرز ایران بود موضع گرفتن و آماده هر گونه درگیری با ایران هستن. عربستان مثلا به نوعی پیام‌هایی داده بود که ما از طالبان حمایت می‌کنیم. شرایط بحرانی شده بود در ایران، دائم اخبار بود، دائم تشییع جنازه بود، نمی‌دونم 4 تا کامیون از ایران رو طالبان گرفته بود. اونا می‌گفتن 4 کامیون مهمات که داشته می‌رفته برای احمد شاه مسعود، ایران می‌گفت نه مواد غذایی، چایی، گفت اینا 4 کامیون چایی و اقلام. علمدن یاد یک رزمایشی هم بلافاصله ارتش برگزار کرد و حالا سپاه و اینا، فکر میکنم اسمش ذوالفقار بود، عملیات ذوالفقار که یگانها کشیدن رفتن کلن سمت شرق کشور. علارغم اینکه همه هی میگفتن بجنگیم، یادم میاد که من و 2-3 تا دیگه از بچه های کلاس در دبیرستان بلند شدیم رفتیم مرکز گزینش و استخدام ارتش که نزدیک مدرسه ما بود، رفتیم اونجا و گفتیم آقا ما می‌خوایم بیان وارد ارتش بشیم. یه صدفان اون چیز بود یادم نیست، گفت که برای چی؟ گفت خب گفتیم می‌خوام بریم اگه جنگ احتمالی شد با افغانستان ما آماده می‌شیم بریم برنامه نیروی رزمنده. گفت نه کار به ما ندارید شما، این استخدامش فرق داره فلانه. بلند شدیم رفتیم سپاه، گفتیم آقا ما اومدیم به عنوان یک نیروی رزمنده و بسیجی اینا. دقیقاً یادمه یکی از بچه‌هایی که خب خانواده یه خیلی راحتی داشت، خب ببخشید خانواده زد انقلابی داشت، یعنی اهل نظام اینا نبودن، رفته بود یه چفی هم جور کرده بود آورده بود انداخته بود رو شونه‌اش و میگفت منم آمادم که بیام بجنگم. دبیرستان که همه بچه‌ها شیطون بودیم، یعنی اینا قشنگ خاطرم هست که همون زمان بچهای دبیرستانی دقیقاً مثل 8 سال دفاع مقدس که ما میگیم، اصلا آقایون و خانمای محترم من قبول ندارم که بگن دیگه دور زمونه فرق کرده و آقازاده ها اختلاس کردن، دزدی کردن دیگه مردم فلان. بله دل و دماغ نداریم، ناراحت هستیم فلان، اصلا ربطی به تمامیت ارضی کشور نداره. آقازاده را باید بیان بگیرن مجازاتشون کنن، قوه قضاییه و نمیدونم آقای رئیسی و اینا، ولی این دلیل نمیشه که چون فلان آقازاده رفته مثلا تو مالزی یا تو خارج رفته مثلا خانوم بازی کرده فلان کرده پس من ننم دیگه از کشور دفاع کنم. نه، این اصلا حرف کاملا اشتباهیست. ما در هر شرایط، در هر شرایط با هر حاکمی و با هر حکومت، با هر نوعی از حکومت میریم از کشور دفاع میکنیم در مقابل تهاجم خارجی، ولی ردخور نداریم. اما دقیقاً مثل این جریان آقای قاسم سلیمانی، خدا رحمتش کنه، شهید سپه بود قاسم سلیمانی، که دیدید یک اجماعی بود که ما علیه آمریکا بیستیم، انتقام سختی داشته باشیم و ملت ایران آن تشییع جنازه باشکوه رو انجام دادن، یه همچین حالتی کمترش ایجاد شده بود که بریم این طالبان و افغانستان رو یک گوشمالی حسابی بدیم. آقای خامنه ای اون زمان سخنرانی کردند و گفتند که برای من کاری نداره دستور دادنش، هم آمادگی شده داریم، هم ارتش بود، هم سپاه بود، هم بالاخره قدرت ما با افغانستان قابل قیاس نبود، 10 برابر بالا اون نیروهای شبه نظامی بودن که خب البته از طرف عربستان و آمریکا و غیره پشتیبانی می‌شدن که القاعده و اینجا. آقای خامنه‌ای گفتن که نه، و باز از ایجاد یک جنگ جدید و البته خانمانسوز و البته پرتلفات برای هر دو طرف جلوگیری کردن. درسته که من و شما حاضرین بریم و از کشور دفاع بکنیم تحت هر شرایط، ولی میگم آقای خامنه‌ای موارد رو از بالا داره نگاه میکنه، نه از من پایین.
این نیست که بیان 4 روز دیگه بگم بابا چه انقلاب اسلامی شد که اومدید 8 سال با عراق شیعه جنگیدی، شیعه با شیعه، الان هم دوباره شیعه با سنی، دوباره بعد با عربستان بجنگید. و خب این بالاخره این عقلانی نبود و عقلانی نیست. و باز دقیقا مثل این جریان قاسم سلیمانی که حضرت آقا تو جلوش گذاشت و اینو فرمایش امام علی که میگه من استخوان مثلا خاری در جلو دارم و نمیدونم چی اینا، باز حضرت آقا همین کارو کرد و از ایجاد یک جنگ جدید جلوگیری کرد. اون زمان یادم فرمانده کل ارتش فکر میکنم سلشگر شهبازی بود و فرمانده نیروی زمینی هم اگه ببخشید اگه اشتباه نکنم چون اصلا خاطرم نیست، عبدالعلی پورشاس بود. حالا باید درستشو دوباره یا شما بگید یا خودم نگاه بکنم، ولی یادم سپاهو خوب یادم میاد چون آقا رحیم دائم سید یحیی رحیم صفوی مدام سخنرانی میکرد و اعلام آمادگی میکرد و یادم میاد فرماندهی توپخانه اون زمان سپاه هم که اعلام کرده بود ما توپخانه رو به ردیف مستقر کردیم و میخوایم اجرای آتش بکنیم و یه کاری هم کرده بودن، یه رزمایشاتی هم برگزار کرده بودن اینا. سردار محمد میرصفیان بود اگر اشتباه نکنم. ببینید من دارم از واقعا 20 و چند سال قبل دارم برای شما میگم، خیلی از یه بچه دبیرستانی. به هر حال احمد شاه مسعود که معروف شد به شیر دره پنجشیر چون خودش بچه پنجشیر بود، انصافا ایران کمک بهش کرد، مگر نه دره پنجشیر هم اگر سقوط میکرد کار افغانستان یک سره میشد. کابل رو نگه داشت احمد شاه مسعود، مهندس بود و خیلی هم زحمت کشید و دیدید که ترورش کردند و بعد آمریکا حمله کرد و افغانستان رو گرفت. چون اگر می‌خواست این کارو بکنه احمد شاه مسعود دقیقاً یک موی دماغی می‌شد برای آمریکایی‌ها و برای آمریکایی‌ها ایجاد تلفات می‌کرد. بالاخره ایشون چریک بود، ایشون یک فرمانده بسیار محبوبی بود در افغانستان. ببینید یعنی معادلش در ایران حکم علی صیاد شیرازی رو داشت. به هر حال به عنوان حالا نتیجه گیریمون این که واقعا آقای خامنه ای از ایجاد جنگ های پی در پی برای کشور که قطعا خسارت وارد میکنه به ایران جلوگیری کردند و نخواستند که به هر حال ایران وارد جنگ بشه، خرابی بشه، خسارت ببینیم، خون از دماغ جوانای این مملکت که ما آماده بودیم، بچه دبیرستانی نه فقط من، خیلی از بچه های کلاس آماده بودیم ریخته بشه. این هم یادی بود از احمد شاه مسعود که این چند روز اخیر، چند روز گذشته سالگرد ترورش بود و حالا شهادت یا کشته شدنش بود و دیدید که اصلا جریان افغانستان هم چقدر تغییر کرد و عملا الان افغانستان یک فرمانده شاخص نظامی ندارد. حالا خدا رو شکر در ایران بعد از شهادت قاسم سلیمانی فرماندهان شاخص دیگری داریم، خدا رو صد هزار مرتبه شکر. درسته که کسی نتوانست دیگر جای صیاد شیرازی را بگیرد یا دیگر کسی نتوانست جای قاسم سلیمانی را بگیرد، اما داریم فرماندهان بسیار عالی که جانفشانند مثل امیر سلشگر سید عبدالرحیم موسوی فرمانده کنونی کل ارتش، امیر سرتیپ حیدری فرمانده نیروی زمینی، حالا ببخشید من دیگه اسم نمیارم دیگه، امیر دریادار سیاری دیگه اونقدر با ابهت، و فرماندهان سپاه مثل نمیدونم همین آقا رحیم صفوی که الان جزء هیئت مشاورین هستند و چهره محبوبی هستند در سپاه پاسداران، و حالا دیگه تمام فرماندهانی که من دیگه بخوام اسم بیارم بسیار طول میکشه. جانم فدای ایران، درود بر شهدایی که در جریان اون حمله به سفارت ایران به شهادت رسیدند و انشاءالله به امید خدا با یاری تمام رزمندگان ایرانی تحت هر شرایط این کشور دیگه مورد تهاجم هیچ کشوری در دنیا قرار نخواهد گرفت که اگر این اتفاق بیفته با جانفشانی فرزندان ایرانی و شیران ایرانی روبرو خواهد شد. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.